درود عزیزان، امیدوارم که خوب و عالی باشید. خدا رو شکر می‌کنیم برای شما بینندگان عزیز ما که از هر نقطه از کشور عزیزمون ایران و خارج از ایران برنامه ما رو دنبال می‌کنید. امروز هم با سری جدید از برنامه وطن در خدمت شما هستیم و مهمانان عزیزمون رو امروز هم در کنار خودمون داریم و می‌دونیم که امروز هم برکت‌های بسیاری رو از عزیزانمون دریافت خواهیم کرد. مهمان عزیز برنامه‌مون امروز جناب دکتر توماج آریان هستن که در برنامه‌های قبلی هم در خدمتشون بودیم. جناب آریان، به شما خوش آمد میگم، خوش آمدید و همچنین مهمان عزیز دیگه‌مون که شاموز عزیز دکتر هرمز شریعت که در برنامه‌های مختلف در خدمتشون هستیم تو این قسمت. عزیزان، ما امروز خیلی مشتاق هستیم که از شما برکت بگیریم و میدونیم که برنامه امروزمون هم با توجه به تحولات ایران که داریم در این هفته و آخر هفته پیش مشاهده کردیم، میخوایم در مورد مسائل بحث بکنیم و بفرمایید با عزیزان یک سلام علیک داشته باشید. در خدمتتون هستیم با سوالات برنامه امروز. دکتر آریان بفرمایید. بله، درود بر شما بانو سمیرا، درود بر کشورموز گرامی. خیلی خوشحالم که با شما هستم و درود بر ملت ایران. عزیز هستید که شما جان بفرمایید. من هم سفر بودم، خوشحالم که برگشتم ولی دوباره دارم میرم سفر. دلم برای شما تنگ میشه ولی اوضاع ایران رو دنبال میکنیم، حواسمون جمعه و میدونیم در نهایت خداوند در ایران کار خواهد کرد. خبرهای خوب و بد میاد. اتفاقا دیروز توی مصاحبه‌ام 2 مصاحبه پشت سر هم داشتم رادیویی، بعد گفتم که هر چقدر تو ایران خبر بد بیشتر بشنویم، ما خبر خوشی که خدا به ما میده بیشتر تو چشم میاد. آمین. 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 دقیقاً همینطوره. ما هم مشتاق هستیم. خدا رو شکر. بله عزیزان، جناب دکتر توماج آریان رو حتما بسیار شما میشناسید. ایشون پژوهشگر و فعال سیاسی هستند. تو قسمت تحولات منطقه خاورمیانه و همچنین مسائل روز ساختار سیاسی ایران تبحر دارن و بارها در رسانه‌های مختلف، در قسمت‌های مختلف، شبکه‌های مختلف تحلیل‌های ایشون بسیار مورد بحث قرار گرفته و در خدمت ایشون هستیم امروز هم. و جناب آریان و کشورموز عزیز، من می‌خوام با جناب آریان شروع بکنم امروز سوال اولمون رو. عزیزان هم اگر سوالی دارید و می‌خواید با ما در ارتباط باشید، حتما تشویق می‌کنم که از طریق QR کد و همچنین از طریق واتساپ برنامه با ما در ارتباط باشید. جناب آریان، اولین سوالم می‌خوام از شما بپرسم. با توجه به اتفاقاتی که در هفته پیش ما مشاهده کردیم، شاهد بودیم که خب به هر حال بعد از ماه‌ها تشییع علی خامنه‌ای انجام شد در ایران و با توجه به اون حجم عظیمی از پروپاگاندا که خود رژیم درست کرد، چقدر از در واقع AI و هوش مصنوعی استفاده کردن که جمعیت رو بخوان بیشتر نشون بدن و چه هزینه‌های واقعا هنگفتی توی این قسمت برای این تشییع انجام شد. سوال من از شما اینه که خود شما اول در ابتدا بفرمایید که این در واقع برنامه رو و این تشییع رو چطوری ارزیابی می‌کنید؟ دیدیم که چطوری در واقع جنازه ایشون رو توی عراق هم بردن و گردوندن و بعد کلا تمام این تحولات رو خودتون چطوری ارزیابی می‌کنید؟ فکر می‌کنید بیشتر از حد انتظار بود اون نمایش قدرت حکومت، آنچه که اون تعداد بسیار اندکی که توی مسلا جمع شدن، اینو چطوری می‌بینید؟ من می‌خواستم این قسمت از شما بپرسم. بله، ببینید امروز 18 تیر 1405 هستش، دقیقاً 180 روز از جنایت جمهوری اسلامی در 18 دی ماه میگذره و دقیقاً در 6مین ماه و 180مین روز جنازه علی خامنه‌ای رو در مشهد دفن کردند. 2 جنایت بزرگ در این روز اتفاق افتاد که دوتا به دستور علی خامنه‌ای بود. یکی جنایت 18 تیر 1378 و یکی هم 18 دی ماه 1404 و دقیقاً در همین روز هم جنازه علی خامنه‌ای به خاک سپرده شد. افرادی که در این مراسم شرکت کردند بسیار کمتر از حد انتظار بود. نشان دهنده این است که جمهوری اسلامی دیگر توان بسیج مردم رو برای مراسم‌های همگانی نداره.
در سالهای گذشته ما شاهد بودیم که جمهوری اسلامی در مراسم‌های کم اهمیت‌تر جمعیت بسیار بیشتری رو میتونست بسیج کنه، ولی در این مراسم ما دیدیم که حد اکثر 70,000 نفر در مصلی تهران جمع شدند. در یک شهر 12 میلیون نفری و یک کشور 88 میلیون نفری آوردن 70,000 نفر به نظر من یک شکست فضاحتبار برای جمهوری اسلامی بود. مسئله بعدی این هستش که اینها اجازه گرفتن از ایالات متحده آمریکا که مراسم رو برگزار کنن و این هم یک آبروریزی بزرگ برای جمهوری اسلامی بود. همونطور که ترامپ در 2 روز پیش گفت ما اجازه دادیم که اینها جنازه رهبرشون رو خاک کنند. ترامپ داره درست میگه. اگر که جمهوری اسلامی قادر بود در این 6 ماه گذشته جنازه سید علی خامنه ای رو تشییع و دفن میکرد. ما میدونیم که در فقه شیعه ماندن جسد بر روی زمین مکروه و حرام است و اینکه اینها 6 ماه نتونستن جنازه رهبرشون رو خاک کنن، پس دلیلی داشت و اون همین بود که امریکا اجازه نداده بود و میترسیدن که تعداد زیادی از افرادشون در روز مراسم ترور بشن. به هر روی با اجازه ایالات متحده جنازه رهبر جمهوری اسلامی تشییع و خاک شد، ولی بسیار این مراسم باعث آبروریزی جمهوری اسلامی شد، چه به لحاظ تعداد و چه به لحاظ اینکه اجازهش رو از ایالات متحده دشمن بزرگ خودشون گرفتن. بله دقیقاً. و جناب توما شما این نقش در واقع مجتبی خامنه ای رو کجا می‌بینید توی ساختار قدرت ایران؟ اصلا حضور داره؟ دیدیم که در واقع توی مراسم هم فرزندان دیگرش بودن اما خودش غیبت داشت و نبود توی این مراسم. خب اگر وجود داشته باشه اصلا که وجود خارجی نداره عملا. اما سوال اینه که غیبت او رو چجوری ارزیابی می‌کنید؟ آیا حساب شده بوده از طرف در واقع رژیم یا اینکه اصلا وجود نداره؟ ببینید این داستان پیچیده است و نمیشه به ضرس قاطع گفتش که مجتبی خامنه‌ای وجود دارد یا ندارد، ولی چون در مراسم تهران و مراسم مشهد مجتبی خامنه‌ای حضور پیدا نکرد، یک سوال بزرگ الان برای همه طرفداران جمهوری اسلامی در وهله اول و دیگر مردم ایران پدید اومده که آیا مجتبی خامنه‌ای وجود خارجی دارد یا نه. چون به هر صورت مهمترین مسئله نماز خواندن بر روی جنازه رهبر قبلی و پدرش بود و اینکه در خاکسپاریش حضور پیدا کنه، ولی به همین دلیل که شرکت نکرد الان سوال بزرگی پیش اومده که آیا ایشون زنده هستن یا نه. و هر روی من احتمال رو میبینم که زنده باشه، ولی از ترس و وحشت کشته شدن حتی در مراسم پدرش شرکت نکرد و این نشان دهنده یک ضعف بزرگ و یک بحران جدی در جمهوری اسلامی است. رهبری که وجود خارجی نداره و در عیان پیدا نیست و این یک بحران بزرگی است برای هم طرفداران جمهوری اسلامی و هم مشروعیت جمهوری اسلامی و این به ضررش تمام خواهد شد. ما دیدیم که در وسط مراسم اینها شروع کردن به حمله به کشتی‌های تجاری در خلیج فارس و این هم یکی از نشانه‌هایی است که یک شخص واحد جمهوری اسلامی را اداره نمی‌کنه و جزیره‌های مختلفی از قدرت دارن جمهوری اسلامی رو میگردونن و این جزیره حمله میکنه به کشتی‌ها و اون جزیره که رئیس جمهور باشه اصلا خبر نداره. برای همین من فکر میکنم یک بحران بسیار عمیقی از مشروعیت و مدیریت در جمهوری اسلامی وجود آمده. دقیقاً همینطوره. و سوال بعدیم از دکتر هرمز عزیز همینه. دکتر هرمز شما شرایط امروز رو چطوری می‌بینید؟ ساختار در واقع قدرت، انتقال قدرت رو بعد از تشییع علی خامنه‌ای چطوری می‌بینید توی رژیم الان؟ کی الان توی رأس قدرت هست و چه اتفاقاتی دقیقاً الان داره از لحاظ سیاسی توی ایران میفته و آینده در واقع انتقال قدرت توی ایران چطوری ارزیابی می‌کنید؟ اتفاقاتی که داره میفته همه خلاصش اینه که جمهوری اسلامی و اونایی که در قدرت هستن که سران سپاه هستن فقط میخوان بمونن فعلا و استراتژیشون هم خیلی هوشمندانه است، چون میدونن هر چقدر این جنگ، حالا میگن جنگ کامل نیست، ولی همون پهپادایی که میزنن
میخوان که ترامپ رو از پا بندازن و دارن میندازن. اینو بگم یه پیروزی که به سیاسی که به دست آوردن، چون ترامپ فکر میکرد که خیلی زود من اینو پیروز میشم و نشد و الان خیلی فشار روی آقای ترامپ هست و هر موقع، هر یک روزی، هر یه هفته‌ای که بگذره و این جنگ به نوعی ادامه پیدا کنه و رژیم نیفته، اینها قدرتمندتر میشن. اینها فکرشون اینه به هر نوعی شده ما فعلا این دوران رو طی کنیم. نوامبر انتخابات آمریکاست، ممکنه ترامپ پشتش انقدر قدرت نداشته باشه. این 2 سال صرف کنیم، بعد از ترامپ کس دیگه میاد که میتونیم باهاش طی کنیم. و این مراسم دفن واقعا یک مراسم مذهبی نبود، یک مراسم سیاسی بود و پیغامی که به دنیا میدادن و هدفشون هم دنیا بود، چون مخالفینشون رو میدونن نمیتونن قانع کنن. به دنیا این بود که ما هستیم، ما در قدرت هستیم، ما موندنی هستیم. این کلمه ما موندنی هستیم پیغامیه که مستقیم میخوان به ترامپ بدن. هر کاری بکنی ما موندنی هستیم. و اینه که حالا این مراسم باعث میشه که پرونده گذشته با خامنه‌ای پدر بسته بشه، مال پسر اگر باشه باز بشه. یعنی یک پیغام به دنیاست که ما هستیم، ما موندیم، بین ما اختلافی نیست. چون بازم حرفایی هست که اینا بینشون دعوا شده، بین به خصوص اپوزیسیون میگن اینا دعوا شده، شاید هم شده، حتما هم اختلافاتی هست، ولی با این مراسم گفتن ما هنوز متحدیم، هنوز در قدرتیم، انقلاب اسلامی ادامه داره، همه چیز نرماله و همه چی پیش خواهد اومد. و این پیغام رو به مردم ایران هم اینو دادن، ببینید ما رفتنی نیستیم، زور نزنید، ما هنوز در قدرتیم، هنوز اسلحه دست ماست، میایم خیابونا رو میگیریم، هر کاری دلمون خواست میکنیم، شما بیاید شما رو میکشیم. پس در حقیقت یک نمایش حساب شده است که خیلی هم روش خرج کردن و مردم، حالا تعداد بستگی داره از کی میپرسی. خود جمهوری اسلامی عکس‌ها و فیلمایی میده که جمعیت زیاده، خارج عکس‌ها و فیلمایی رو میبینید که جمعیت انقدر زیاد نیست، ولی کلا این پیغام هم هستش که ما هنوز مردم طرفدار ما هستن. به خارج کشور خیلی راحت میتونن دروغ بگن. ببینید جمعیت، ما مشروعیت داریم، جمعیت پشت ما هستن. و البته خب میدونیم که این جمعیت به صورت خودجوش با اتوبوس‌ها اومدن و خاربارم بهشون هدیه دادن. فیلمایی هستش که دارن بهشون خاربار میدن، ولی خب این پیغام دنیا به این صورتی که ما میگیم نگرفته. به این صورت گرفته که جمهوری اسلامی پابرجاست، موندنیه و مردم باهاشن، تعداد خوبی، تعداد قابل ملاحظه‌ای باهاش هستن. ولی حقیقت چیه؟ میدونیم مردم ایران دلشون با این جمهوری اسلامی نیست. اونهایی که اومدن خیلیاشون برای جمهوری اسلامی کار میکنن، خیلیاشون تهدید اگر نیای کارتو از دست میدی، و یا تهدید یا تطمیع که بیا کارت اینترنت بهت میدیم، خاروبار میدیم، که بعضی از عکساشون و فیلماشون رو دیدیم. بله، عالی. جناب توماج، دیدیم توی همزمان با برگزاری این مراسم یه بنری رو در واقع اینا داشتن توی تشییع خامنه‌ای حمل می‌کردن که حاوی یه پیام تروری، در واقع ترور کردن ترامپ بود. و به نظر شما این پیام آیا بیشتر برای تحت تاثیر قرار دادن افکار عمومی در داخل هست یا یک پیام واضح و تهدید در واقع برای خود ترامپ هست؟ نه، جمهوری اسلامی به واقع و از ته دل میخواد که ترامپ رو ترور کنه. ما در سالهای گذشته دیدیم جمهوری اسلامی 2 بار اقدام به ترور ترامپ کرد که هر 2 بار ناموفق بود و اگر دستش برسه حتما ترامپ رو ترور خواهد کرد. همینطور برنامه داشتن که پومپئو وزیر امور خارجه سابق و جان بولتون رو هم ترور کنن در زمان بایدن، ولی موفق نشدن. جمهوری اسلامی یک حکومت تروریستی است و اگه دستش بر بیاد حتما این کار رو میکنه. ببینید ترامپ یک شخصی است که شبانه روز شبکه‌های اجتماعی رو دنبال میکنه و مطمئناً بنرها و پوسترهایی رو که در روز تشییع علی خامنه‌ای بر علیهش بوده دیده و بسیار بسیار هم عصبانی است. این عکس‌العمل شدیدی هم که به جمهوری اسلامی نشون داد ناشی از تهدید جانی علیه خودش بود و ترامپ این مسائل رو اصلا شوخی نمیگیره. برای همین من فکر میکنم که اگر جمهوری اسلامی بمونه حتما برنامه برای
ترور ترامپ خواهد داشت، به خاطر اینکه تندروترین افراد الان در رأس قدرت جمهوری اسلامی قرار دارن و هیچ ترمزی هم قادر به توقف اینها نیست. درسته. بله، من یک سوال از هر دوی شما عزیزان دارم تو این قسمت، حالا از شما میشنوم. اینکه تأثیر در واقع آینده دعوای جمهوری اسلامی با توجه به شرایطی که الان هست، دیدیم که خب شنیدیم توی خبرها همزمان با نشست ناتو توی ترکیه، توی استانبول، دیدیم که ترامپ شرکت کرد توی ترکیه و حتی تهدید شد مستقیم راجع به این قسم، حتی مقامات تهدید کردن، گفتن اگه می‌خواستیم میتونستیم دعوای ترامپ رو توی عملیاتی اینجا در واقع به قتل برسونیم. و دیدیم که با همزمان ترامپ دستور حمله به ایران رو، به جنوب ایران رو توی زمانی که توی ترکیه بود داد. تأثیر در واقع این، آیا این جنگ، حالا جنگی که حالا دیدیم حمله‌ای که در واقع بر علیه ایران انجام شد، اولا تاثیرش چی خواهد بود در آینده؟ آیا به نظر شما دوباره جنگ خواهد شد و یا اینکه آیا شما در واقع این توافقنامه‌ای که قبلا انجام شده رو کامل در واقع ملغا میدونید یا اینکه نه امکانش هست که دوباره برگردن و بگن که ما با هم دوباره توافق کردیم؟ اینو چطوری بررسی میکنید؟ هم از شما هر دو عزیزان میپرسم سوالم رو. بفرمایید دکتر توماج عزیز. بله، ببینید ترامپ یک تجربه‌ای داره در مقابل جمهوری اسلامی که برمیگرده به سال 2017 وقتی به یک پایگاه نظامی امریکا در اردن حمله کردند. آمدن به ترامپ اطلاع دادن که جمهوری اسلامی به یک پایگاه نظامی در اردن حمله کرد و ما می‌خواهیم که یکی از مقرهای جمهوری اسلامی رو در نزدیکی مرز عراق بزنیم و اطرافش رو میزنیم. ترامپ پرسید چرا اطرافش رو میزنید؟ خب خود پایگاه رو بزنید. گفت این پروتکلی بود که از زمان اوباما به ما دادن که هر وقت زدن ما اطرافش رو بزنیم که ببینیم بدونن که ما میتونیم اونا رو هدف قرار بدیم. ترامپ دستور داد که همون پایگاه رو بزنن و یک سال بعد هم دستور داد که قاسم سلیمانی رو ترور کنن. ترامپ بعد از این همه سال دریافته که اگر جمهوری اسلامی عکس‌العملی نشون داد باید به صورت جدی و چندین برابر بهش پاسخ بدیم و الان می‌بینیم که ترامپ با یک حمله کوچک جمهوری اسلامی در 2 روز گذشته پاسخ بسیار بسیار سهمگینی به جمهوری اسلامی داده و ببینید 60 روز قرار بود اینا در 60 روز مذاکره کنن، الان 20 روزش گذشته، 40 روز دیگه مونده. اینها نه تنها از اون توافقنامه عدول کردن بلکه از توافق هم بسیار بسیار دور شدن و امکان توافق عملا دیگه وجود نداره. ما این توافقنامه رو باید مرده ارزیابی کنیم و مطمئناً جمهوری اسلامی و امریکا وارد یک جنگ دیگری خواهند شد. این جنگ ناگزیر خواهد بود به دلیل اینکه جمهوری اسلامی بسیار بسیار تند برخورد میکنه و حاضر و عقب نشینی نیست. این توافق 14 بندی که بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی انجام شد 90% به نفع جمهوری اسلامی بود. اینا گذاشتن که جمهوری اسلامی نفت بفروشه، پول نفت رو بگیره، قرار بود که پولهای مسدود شدهشون آزاد بشه، همه چیزش به نفع جمهوری اسلامی بود و یک شکست برای امریکا. ولی میبینیم که جمهوری اسلامی همین رو هم تاب نمیاره و زیر همون قراردادی میزنه که به نفعش هستش. نشون دهنده این هستش که این جمهوری اسلامی ثبات نداره و دنبال درگیری و تنش هستش و به نظر من عملا این توافقنامه بین رفته و ما در آینده نزدیک، حالا ممکنه آینده نزدیک 1 هفته باشه، ممکنه تا 4 الی 5 ماه هم طول بکشه، بستگی به شرایط ترامپ و امریکا داره، ولی مطمئناً یک جنگ سهمگین و بزرگی ما در پیش خواهیم داشت. بله، دکتر شما چطور بررسی می‌کنین این رو؟ دیدیم که ترامپ مقامات جمهوری اسلامی رو با انواع لفظ‌های مختلف که داره خطاب میکنه و قبلا میگفت این نسل جدید این رهبرها خیلی باهوشن و خیلی میدونن ولی الان میبینیم داره با بدترین لفظ‌ها و رقیق‌ترین اینها رو خطاب میکنه. چطوری شما شرایط رو ارزیابی میکنید؟ به نظر شما آینده چطور؟ من ترامپ رو چون تو آمریکا هم زندگی میکنم درک میکنم، چون آمریکا و رئیس جمهور آمریکا هدف اولشون ایران نیست، هدف اول خود آمریکاست و این پیروزی‌های سیاسی براشون مهمه، موندن برای اینها مهمه، همونطور که موندن برای جمهوری اسلامی مهمه و حاضرن همه چیز رو قربانی کنن و اینو در طول تاریخ آمریکا دیدیم. حرف از دموکراسی و خیلی زدن، چه جمهوری خواها چه دموکرات ها، ولی
به پاش که رسیده هیچ وقت برای مردم ایران، برای دموکراسی نایستادن و ترامپ الان در موقعیت بسیار مشکلی هستش. ایشون اول خیلی ساده لوحانه فکر می‌کرد اینو یک شبه تموم میکنه و بهش گفتن نه باید با برنامه برید، 3 ماهش کرد برنامه رو و فکر میکرد پیروز میشه، نشد و این حقیقت هستش در جنگ‌های تاریخی، به خصوص جنگ‌های مدرن، که فقط با نیروی هوایی نمیتونی تو یک کشور رو اشغال کنی یا شکست بدی، یک حکومت رو بندازی و احتیاج به افراد داخل داری. حالا افراد داخل یا باید از سربازهای آمریکایی برن یا مردم داخل باشن. جمهوری اسلامی میدونه که سربازهای آمریکایی میتونن بیان و یک شبه خیلی هم پیشرفت کنن، ولی نمیکنن چون که ضررهای سیاسی بزرگی برای ترامپ هست و برای خود آمریکا. پس اینو خیالشون یک جوری راحته که نمیشه. داخلی میدونن که اسلحه دست اونهاست، خیابونها دست اونهاست و اگر مردم بیان توی خیابونها اینها رو خب میکشن. پس ترامپ الان توی موقعیت دشوار، برد براش شاید غیر ممکنه. میتونه بیاد بگی که ما به هدفمون رسیدیم، ما پایگاه نظامی و پایگاه اتمی رو زدیم، اعلام پیروزی بکنه، بیاد بیرون، جمهوری اسلامی رو تو همون تحریم نگه داره. شاید هم در آخر مجبور بشه این کارو بکنه، ولی از یک طرف جنگ بکنه بدنامه، جنگ نکنه بدنامه و جمهوری اسلامی اینو میدونه، داره از این موقعیت بد ترامپ بسیار استفاده بلکه سوء استفاده میکنه. عالی، مرسی، عالی بود. جناب توماج، ما شنیدیم که رسانه‌های اسرائیلی خبری رو پخش کردن مبنی بر اینکه یک گروهکی یا یک گروهی تشکیل شده به نام مختار که این در واقع کارش اینه که مقامات آمریکایی رو شناسایی بکنه و ترور بکنه. حالا صرف نظر است که حالا این اخبار چقدر درسته یا غلطه، انتشار همچین اخباری رو شما تأثیرش رو در واقع توی تحولاتی که الان توی منطقه و توی ایران داره اتفاق میفته چطوری می‌بینید؟ مطمئنا این خبر باید درست باشه، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی سوابق این کارا رو داره. ما دیدیم که یک بار جمهوری اسلامی در خاک امریکا اقدام کرد که سفیر عربستان سعودی رو در واشنگتن ترور کنه. چندین بار تلاش کرد که جان بولتون و وزیر امور خارجه پومپئو رو و 2 بار هم تلاش ناموفق برای ترور ترامپ. اینها همش پرونده‌هاش در FBI و سازمان سیا موجوده و اینها میدونن که جمهوری اسلامی میتونه این کارا رو انجام بده. جمهوری اسلامی با نفوذ در گروه‌های مواد مخدر و قاچاقچی در مکزیک داره سعی میکنه که افرادی رو پیدا بکنه که نفوذ کنن در ایالات متحده و دست به این ترورها بزنن. برای همین این آمریکا باید این مسئله رو جدی بگیره، چون از جمهوری اسلامی این کارها برمیاد و بسیار بسیار حکومت خطرناکی است. اگر فضا به دست جمهوری اسلامی داده بشه، مخصوصا در این شرایط که رهبری منسجمی هم ندارن، ممکنه دست به هر کاری در سراسر دنیا بزنه. درسته. دکتر حامد، شما در واقع الان مهمترین چالش جمهوری اسلامی را در شرایط کنونی چی می‌بینید؟ موضوع جانشینی هست، بحث قدرت و در واقع شرایط افکار عمومی الان در ایران، وضعیت اقتصادی مردم، کدومی که از اینها رو الان بزرگترین چالش جمهوری اسلامی هست؟ چالش جمهوری اسلامی حفظ اتحاد و موندن و روحیه دادنه. باز یکی از اهداف کارهایی که میکنن، یکی خارجی، یکی هم داخلیه. و داخلی 2 قسمته، یکی هستش که به مخالفینش میخواد مردم ایران این پیغام بدن که هیچ غلطی نمیتونید بکنید، هیچ قدرتی ندارید، باید بسوزید و بسازید، صداتون هم در نیاد. ولی در این حال به اونهایی که طرفدارن، حالا از روی منافع یا از روی باورها، بهشون روحیه بدن. این مراسم تشییع جنازه هم یکی از هدفاش این بود که به خودشون به همدیگه روحیه بدن، ببینید ما هستیم، جمعیت رو ببینید ما هستیم. پس بزرگترین چالش از لحاظ مالی هست که
اقتصاد انقدر خراب بشه که حتی به خود افرادی که با جمهوری اسلامی هستن یا کار میکنن اگر به اونها سرایت بکنه این ضربه های مالی، اون موقع میشه یک امیدی داشت که جمهوری اسلامی ممکنه در حال فروپاشی باشه. اینی که مردم هیچی ندارن براش مهم نیست، اتفاقا خیلی هم مایله که مردم در این برای نون شبانهشون نگران باشن تا نگران آینده ایران، نگران جمهوری اسلامی. اون تمرکزشون فقط این باشه که ما زنده بمونیم. کسی که هدفش فقط اینه که من زنده بمونم دیگه دنبال این نیست که من بخوام جمهوری حکومت رو عوض کنم. موضوع مرگ و زندگی و زنده موندن و نون فردامه. اینا عمدن هم اینو دوست دارن که مردم ایران تو این شرایط بسیار سخت باشن، ولی به افراد خودشون دارن روحیه میدن. بزرگترین خطر که خودشون هم میدونن اختلاف داخلیه. تنها چیزی که یا بزرگترین چیزی که میتونه اینا رو بندازه اختلافات داخلیه که هست، ولی با هم سازش میکنن. چرا سازش میکنن؟ برای اینکه اگر دو جناح یا حتی چند جناح ممکنه داخل ایران باشه، همه این جناح ها میدونن اگر جمهوری اسلامی فرو بریزه همشون بها میدن. بها هم فقط نیست که حالا من کارم از دست دادم، موقعیتم از دست دادم، حتی بهای جانی. اینا میدونن که اگر جمهوری اسلامی فروپاشی کنه مردم انقدر عصبانی هستن قتل عام خواهند کرد و نه فقط اگر فرو بریزه هم پول از دست میدن، مقام از دست میدن. اینو گفتم الان سران رهبران سپاه از بین رفتن، ولی بقیه الان خیلی خیلی انگیزه دارن. رهبران باقی مونده خیلی انگیزه دارن، میگم اون سرانمون رفتن، حالا نوبت ماست که بیایم قدرت رو به دست بگیریم، پولم به دست بگیریم، مردم هم که در دست ما هستن، ولی اگر نکنیم هم پول از دست میدیم، هم قدرت و هم جونمون. اینا خیلی انگیزه دارن که بمونن و به خاطر همین انگیزه اتحادشون رو با هم نگه میدارن. بله و دیدیم حتی توی در واقع ما شاهد یه شکاف بزرگی حتی تو بدنه طرفداران این نظام بودیم که قبلا خب جمع می‌شدن دور هم شعارهای شبانه میدادن توی خیابون و دیدیم حتی اینا به جون همدیگه افتادن و اینا مجبور شدن جمع کنن این بساط رو و توی خیابون اومدن هم حتی جمع کردن مردم رو، چون دیدن که حتی طرفدارانشون هم الان در واقع دو دسته شدن و این خیلی جالب داره، خیلی جالب میشه در واقع. هرچی وقایع داره جلوتر میره واقعا خیلی جالب‌تر میشه، چون خداوند داره واقعا عظیم کار میکنه توی کشورمون، دستاش به کار هست و داریم میبینیم اینا رو هم اینا انقدر از همدیگه آتو دارن، همین در واقع رهبران جدید هم از همدیگه در واقع خیلی آتو خیلی زیادی دارن، هر کدوم در واقع یعنی واقعا کشور به نظر من توی یک در واقع لبه خیلی حساسی ایستاده که برای ما که داریم کارهای خداوند رو از دور نگاه میکنیم داره جذابتر میشه هر روز. و یه سوالم از شما دارم جناب توماش که مردم ایران الان دارن وقایع رو با دقت نگاه میکنن و دارن الان میخوام بپرسم که به نظر شما در کوتاه مدت وقایعی که الان داره اتفاق میفته چه تأثیری تو زندگی مردم عادی داره؟ مردم الان باید چه انتظاری داشته باشن و در واقع این تو زندگی کوتاه مدتشون الان چه تأثیری خواهد داشت این وقایعی که الان هست؟ ببینید فشارهای اقتصادی بسیار داره به مردم آسیب میزنه و فشار داره میاره. میزان فقر و فلاکت در میان ملت ایران بسیار زیاده، مخصوصا در 6 ماه گذشته که تورم و گرانی بیش از حد شده. الان مردم در شرایط بسیار بدی هستن. این فصل ایرانیایی که در داخل زندگی میکنن میدونن که فصل نقل و انتقالات مسکن هست و میبینیم که قیمت اجاره و رهن مسکن در ایران 2 الی 3 برابر شده. برای همین بسیار ایرانیان گرفتارن در خورد و خوراکشون و مسکنشون و بسیار تحت فشار هستن. این فشارها در کوتاه مدت ممکن هستش که نارضایتی های زیادی رو به وجود بیاره. ببینید ایران در آبستن حوادث در سال 1405 خورشیدی. این وضعیت نمیتونه ادامه پیدا کنه، نه جنگ نه صلح. یا باید جنگ بشه یا باید صلح بشه. غیر از این دوتا ما راه حل دیگه نداریم. اگر که صلح نشه این وضعیت ادامه پیدا میکنه، فشارهای اقتصادی بیشتر خواهد شد و فقر بیشتر خواهد شد و مردم ناگزیر به شورش همگانی خواهند بود اگر این وضعیت ادامه پیدا کنه.
جمهوری اسلامی هیچ راهی نداره، یا باید با ایالات متحده صلح کنه یا باید بره به سوی جنگ، که در هر دو حالت مشروعیتش رو در نزد ملت ایران در وهله اول از دست میده و اگر هم بره به جنگ مطمئناً از امریکا شکست خواهد خورد و آبروش دوباره خواهد رفت. برای همین جمهوری اسلامی در یک منگنه قرار گرفته که واقعا نمیدونه چیکار کنه. عده‌ای از طرفداران مقامات جمهوری اسلامی میگن که صلح کنیم تا نجات پیدا کنیم، عده‌ای هم میگن که اگر جنگ ادامه پیدا بکنه ما نجات پیدا میکنیم. برای همین یک درگیری بسیار شدیدی در مقامات جمهوری اسلامی وجود داره. ما نتیجهش رو میبینیم، یک عده میان کشتی‌ها رو میزنن، یه عده میگن که ما نبودیم. برای همین من فکر میکنم که این وضعیت ادامه پیدا نمیکنه و ما در ادامه تابستان و حد اکثر در پاییز شاهد تحولات بسیار بسیار بنیادینی در داخل ایران خواهیم بود. درسته، ممنونم. که شما شرایط چطور میبینید؟ یعنی تاثیر این وقایع رو بر زندگی روزمره مردم چطوری؟ مردم بدبخت‌تر و ناامیدتر. ناامیدی الان تو ایران خیلی زیاده، ولی تنها امیدی که تو برای خود من به شرایطی که نگاه میکنیم کاملا شرایط خیلی ناامید کننده است. ترامپ نتونست اون به اهداف کامل خودش برسه و هر روزی هم که میگذره ترامپ ضعیفتر میشه، در روش فشار بیشتر میاد و این جنگو اگر میخواد بکنه باید خیلی سریعتر بکنه و به پایان برسونه، چون اگر به انتخابات نوامبر برسه و ایشون تو موقعیت خوبی نباشه قدرتش رو در مجلس از دست میده و این ضرر سیاسی خواهد کرد. مردم ایران الان چیزی که من میبینم ناامیدن، یعنی میبینن ترامپ اصلا صحبت حتی مذاکره میکنه اسم مردم ایران نیست. اوایل میگفت مردم ایران بعد شما رژیم عوض بشه و آزاد بشید، راجع به مردم ایران خیلی صحبت میکرد اوایل و حتی میگفت بیایید خیابونا ما باهاتون هستیم، کمک در راه هست، ولی الان اصلا صحبت نمیکنه چون اون هم با مسائل خیلی بزرگتر و شخصیتر روبرو هستش. مردم ایران در ناامیدی هستن، ولی من امیدوارم. چرا امیدوارم؟ چون من آخر داستان رو میدونم. من کتاب مقدس رو خوندم. کتاب مقدس راجع به ایران بسیار زیاد نوشته، با مثبت نوشته. در تورات بسیار راجع به پادشاهان ایران، راجع به مردم ایران بسیار مثبت نوشته و بعد یک پیشگوییه، میگه پیشگویی حالا همینطوری نه، پیشگویی بسیار دقیقی در کتاب مقدس هستش. بیشتر از 3000 پیشگویی هستش که انجام شده، بیشترش یه تعدادیش مونده. ولی اینه که ما امیدمون رو به انسان، نه به ترامپ، نه به نتانیاهو، نه به هیچ کس نباید ببندیم. خدا با ماست، کیست بر علیه ما؟ اون خدای اسلام رو نمیگم، خدای عشق و محبتی که منو عوض کرده، مردم ایران رو دونه بدونه عوض میکنه و جمعیت و ملت ایران رو عوض میکنه. پس ناامیدی شما رو درک میکنیم. بیایید بیرون کشته بشید، بیایید فکر نون شبتون هستید، آینده رو نمیبینید، ترامپ باشه نباشه باز به نظر شما میاد که جمهوری اسلامی پابرجا خواهد بود، ولی یک قدرتی هست که قول داده، حالا این میتونه دیر یا زود باشه ولی آخر داستان قول داده که ایران رو برکت بده و ایران برکت برای جهان باشه. این قول کتبی، حرف نیست. خدای جهان در کتاب تورات برای ما ایرانی‌ها یه قول کتبی داده، پس ما به اون میچسبیم. میدونیم روز به روز بالا پایین میشه، رئیس جمهورها میان و میرن، خامنه‌ای رفت، میان و میرن، سیاست عوض میشه ولی فکر خدا عوض نمیشه. پس میخوام حالا که راجع به ناامیدیه بگم به امیدی بچسبید که شما رو ناامید نمیکنه. به کسی بچسبید که حرفش حرفه، هر چی تا به حال گفته انجام داده، نه مثل سیاستمدارا که قول بدن برید کمک در راهه ولی بعد اصلا اسمی از شما نیارن. خدایی که میگه جهانیان رو دوست دارم، خدایی که میگه تک تک انسانها رو اونقدر دوست دارم به اندازه کهکشان‌ها. من دارم کتاب مقدس رو براتون میگم، میگه یک انسان به اندازه تمام کهکشان‌ها برای من با ارزشه. ما همچین خدایی رو میپرستیم، همچین خدایی رو میشناسیم، همچین خدایی در درون ما هست که به ما محبت میده که شما رو دوست داشته باشیم. ولی باز تشویقتون میکنم به هر چی نگاه کنید ناامیدیه، جز یک امید، وعده های خدا. آمین.
آمین. مرسی دکتر حافظ عزیز. دقیقا همینطوره. ما وقتی کتاب مقدس نگاه میکنیم همیشه بارها این اصطلاح رو میبینیم که میگه وقتی زمان به کمال رسید، وقتی زمان به کمال رسید، و دقیقا در زمانبندی های خداوند همه چیز داره دقیق انجام میشه و به قول دکتر آریان عزیز هم داریم احساس میکنیم که این زمان ها واقعا داره هر وقایع داره تندتر اتفاق میفته و در دعا هستی برای کشورمون. جناب آریان، من سوال یکی با آخرم رو از شما میپرسم، بعد یه سوال برای هر دو شما عزیزان دارم. آیا حدس میزنید که با تشدید حالا جنگ، دوباره جنگ، از سرگیری جنگ بر علیه جمهوری اسلامی، آیا در واقع پیش بینی میکنید که دوباره اینترنت قطع بشه؟ و اگر این اتفاق بیفته الان صحبتتون برای مردم چیه؟ مردم الان باید چیکار کنن؟ آیا کاری هست که انجام بدن، آمادگی که الان آماده بشن؟ چون دوباره ممکنه جمهوری اسلامی اینترنت رو قطع بکنه و کشور رو دوباره در اون خاموشی که چند ماه پیش بود فرو ببره. پیشنهادتون برای این قسمت چیه؟ والا تکنولوژی این امکان رو به ایرانیان متاسفانه نمیده که در نبود اینترنت بخوان از راه دیگری اینترنت به دست بیارن. متاسفانه اون تکنولوژی جهانی به اونجا نرسیده و با قطع اینترنت متاسفانه ارتباط ایرانی‌ها با سراسر دنیا قطع میشه و فقط میمونه شبکه‌های ماهواره‌ای که مثل همون جنگ 39 روزه ایرانیان فقط از طریق ماهواره با خبرها و رویدادها در ارتباط بودن. به هر روی من فکر میکنم که راه دیگری نداره، فقط اینکه با اینترنت بیش از این نمیشه کار کرد و فقط همون شبکه‌های ماهواره‌ای میمونن که ایرانی‌ها ارتباط داشته باشن. این استارلینک ها هم متاسفانه خطرناک هستن به خاطر اینکه خب تعداد زیادی ما دستگیری داشتیم به کسانی که استارلینک داشتن و محکومیت های سنگین براشون قوه قضاییه جمهوری اسلامی صادر کرد. برای همین من توصیه میکنم که حتما ماهواره خوبی داشته باشن که بتونن از طریق ماهواره در ارتباط باشن با سایر نقاط دنیا. آقای دکتر توماج، من یک سوال دارم که سوال خیلی هست ولی کمتر راجبش صحبت میشه. روسیه کجاست؟ چین کجاست؟ میدونیم همیشه پشتیبان جمهوری اسلامی بوده ولی در سکوت، شاید در سکوت داره اونها رو حمایت میکنه، نمیدونیم. ولی تو این شرایط این دوستان ایران که میدونیم برای ایران براشون مهمه، منافعشون در ایران و در آینده ایران هست و میخوان و میدونم که میخوان که جمهوری اسلامی بمونه، آیا واقعا ظاهرا سکوت کردن، پشت پرده دارن جمهوری اسلامی رو کمک میکنن؟ میدونم سالگرد نوژه هم در پیش، از شما میخوام اونو باز کنید. نوژه درده برای مردم ایران که یک کشور خارجی مثل روسیه بیاد با جمهوری اسلامی همدست بشه برای نابودی آینده مردم ایران. ولی ببینید چین و روسیه سیاست‌های خاص خودشون رو دارن. اصولاً چین در وقایع جهانی دخالت نمی‌کنه. چین یک استراتژی داره که ما تا زمانی که قدرت اقتصادی شماره یک دنیا نشیم و همینطور قدرت نظامی شماره یک در هیچ جایی دخالت نمی‌کنیم. ولی ما می‌بینیم که در طول این 4-5 ماه گذشته چین به صورت مخفیانه به جمهوری اسلامی سلاح داده. ما دیدیم که دیروز ارتش امریکا یک پل راهن رو در استان گلستان ایران زد و ارتباط بین راهن ایران و راهن ترکمنستان رو از بین برد. این احتمالاً به دلیل این هستش که احتمالاً از اونجا چین صادر میکنه تجهیزات نظامی به جمهوری اسلامی و همینطور روسیه. ببینید روسیه الان در ضعیفترین زمان ممکن خودشه. چند سال جنگ با اوکراین بسیار اینو ضعیف کرده، تحریم‌های بین‌المللی و بسیار بسیار ضعیف هستش و اون نقشی رو که قبلا در روابط بین‌المللی داشت الان روسیه دیگه نداره. ولی تجهیزات نظامی محدودی رو به جمهوری اسلامی ارسال کردند. ولی ما میدونیم که جمهوری اسلامی متحد استراتژیک روسیه و چین نیست و روسیه و چین منافع ملی خودشون رو دارن، ولی در همین حد هم به متحد خودشون کمک کردن و فکر میکنم اون هواپیمایی رو که F-15 رو که امریکا توسط جمهوری اسلامی سرنگون شد با سلاح‌های چینی که توسط دولت چین به جمهوری اسلامی داده شد سرنگون شد و این نشون میده که چین
حمایت محدودی از جمهوری اسلامی در این جنگ کرده. بحث بعدی بحث سالگرد قیام نقاب یا به قول جمهوری اسلامی کودتای نوژه هستش. تعدادی از نیروی هوایی ارتش ایران یک طرحی رو ریختن که از همدان، یعنی پایگاه شاهرخی یا نوژه فعلی، تعداد زیادی هواپیما بلند شه و در یک ساعت و روز مشخص به سران جمهوری اسلامی، یعنی روح الله خمینی، مجلس شورای اسلامی و حزب جمهوری اسلامی و شورای انقلاب حمله کنن و تعداد زیادی از رهبران جمهوری اسلامی رو بکشن. این طرح متاسفانه به وسیله شوروی و حزب توده لو رفت و متاسفانه تعداد زیادی از متخصصین و نخبه‌های ایران در سال 1359 اعدام شدند. بین 200 تا 400 افسر نیروی هوایی ایران اعدام شدند در اون چند ماه. تعداد زیادی از خلبان‌های F4, F5, F14 و تعداد زیادی مکانیک بسیار نخبه که سالها در امریکا دوره دیده بودند همگی اعدام شدند و این راه رو باز کرد برای حمله نظامی عراق به ایران، چون عملاً ارتش ایران رو به جمهوری اسلامی در تابستان 1359 متلاشی کرد و تعداد زیادی رو از نیروهای زمینی و هوایی رو اعدام کرد. متاسفانه ناهماهنگی‌های زیادی در این طرح این کودتا وجود داشت و همین هم باعث شکستش شد، چون طرح رو خیلی بزرگ کردن. از اون ور شاپور بختیار از فرانسه به عراق آمد و قرار بود همزمان با حمله نیروی هوایی به مقام‌های جمهوری اسلامی شاپور بختیار هم به تهران بیاد و قدرت دولت موقت رو تشکیل بده، که متاسفانه این اتفاق نیفتاد و ما شاهد این هستیم که از اون زمان تا الان که 46 سال میگذره بسیار بلاها بر سر ملت ایران و کشور ایران آمده. بله، این هم یکی یادآوری از خیانت روسیه به مردم ایران. همیشه پشت جمهوری اسلامی بوده و داستان نوژه رو کامل نمیدونیم، ولی من باور دارم که و میبینم که شاید در آینده حتی یه فیلم ساخته بشه و خیلی از اونها قهرمانان مردم ایران بشن که جزو کشته شدگان اخیر اونها هم کسانی هستن که جانشون رو برای مردم ایران دادن. بله، آمین. مرسی دکتر هرمز عزیز. جناب آریان و دکتر هرمز عزیز، سوال آخرم از شما عزیزان اینه، ما کمتر از 1 دقیقه وقت داریم، خیلی کوتاه این هفته رو چطوری ارزیابی می‌کنید؟ تحولات ایران رو اگه بخواید با یک کلمه توصیف بکنید چطوری این هفته رو ببینید؟ هفته پرتنش و درگیری‌های پراکنده در سراسر ایران. یک جنگ محدود احتمالاً اتفاق خواهد افتاد ولی دوامی نخواهد داشت. جمهوری اسلامی تسلیم خواهد شد در این مقطع. بله، دکتر هرمز شما چطور؟ من یک ترفند از جمهوری اسلامی میبینم که این صلح رو و این قراردادها رو به عقب بندازه و اونم شل کن داره و باز هم خواهد اومد یه مقدار باز نرمش خواهد کرد، فقط برای اینی که وقت رو بخره، یعنی به هر دری میزنه که برای خودش وقت بخره. بله، خدا رو شکر. مرسی از هر دوی شما عزیزان که واقعا با تحلیل‌های عالیتون امروز برنامه رو بسیار بسیار پررنگ و پربرکت کردید. امیدوارم که شما بینندگان عزیز هم امروز از برنامه امروزمون لذت برده باشید. مرسی جناب آریان عزیز، ممنون که افتخار دادید در خدمتتون بودیم و استفاده کردیم. ممنون از شما به دستان خداوند میسپاریم عزیزان. به پایان برنامه نزدیک شدیم. مرسی که همراه ما بودید امروز هم و تا برنامه بعد شما رو به دستان خداوند میسپاریم. خدا نگهدار.